سلام و ارادت خدمت شما دوستان عزیزم به یک ویدیو دیگه از مجموعه جذاب 400 داستان کوتاه برای یادگیری زبان انگلیسی و مکالمه زبان انگلیسی. خیلی خوش اومدید جایی که ما قرار هست با این 400 داستان کوتاه که توی چند قسمت تقدیم شما رفقای عزیز میشه کلمات جدید به یاد بگیریم، ساختارهای جدید برای جمله سازی یاد بگیریم و اساسا جمله سازی تو زبان انگلیسی رو با هم دیگه مرور کنیم و یک کوچولو هم قراره که راجع به بحث‌های گرامری با هم دیگه صحبت کنیم. البته واقعا وارد جزئیات نمیشیم، فقط یه اشاره‌هایی خواهیم داشت و شما دوستان عزیز از این طریق میتونید زبان انگلیسی خودتون رو به یک لول بالاتر ببرید. خب امروز هم بچه‌ها چند تا داستان براتون آماده کردم. اگر دوست دارید ویدیوهای از این دست رو بیشتر ببینید لایک و شیر و کامنت فراموش نشه و اگر شما هنوز جزو اون 75% هستید که کانال ما رو نگاه میکنن اما سابسکرایب نکردن، داخل کامنت بنویسید که چرا هنوز کانال صدای استرالیا رو سابسکرایب نکردید. خب اولین داستان امروز بچه‌ها بریم با هم دیگه داشته باشیم. Gifts for mother. Gifts بچه‌ها میشه چی؟ هدایا، هدیه ها. gift معناش میشه هدیه. 4 brothers left home for college. 4 برادر خونه رو به مقصد برای تحصیل ترک کردن. left دوستان عزیزم گذشته leave هست. خب و college اصطلاحاً جایی هستش که آدم‌ها وقتی میخوام برن دانشگاه ما چجوری میگیم طرف رفته دانشگاه، این میگیم طرف رفته کالج. خب حالا اینکه یه نفر خونه رو ترک میکنه بره کالج، کار میره بکنه، میره که تحصیلات کسب کنه. بعد چی میشه؟ and they became successful doctors and lawyers and prospered. و میگی و اونها became گذشته become آدم دکترها و وکیلای موفقی شدن و به طور کلی آدم‌های موفق و ثروتمندی شدن. دوستان عزیزم prospered اینجا چیه؟ معنای موفق، ثروتمند، آدمی که خیلی برخورداره رو اصطلاحاً بهش میگیم. نکته خیلی جذاب میخوام بهتون بگم. left، became و prospered هر صداشون فعل گذشته رو اینجا به شما دوستان عزیز دارن نشون میدن، گذشته ساده. خب اما سوال چرا leave و become رو ما نیومدیم مثل prospered آخرشون یه دی یا یه ایدی برای گذشته کردن استفاده کنیم؟ این بحثی هستش که در واقع باید توی پلیلیست گرامر شما زحمت بکشید ببینید. خب ببینیم چی شد بعد، چه اتفاقی واسه این برادر افتاد. داره میگه some years later چند سال بعد they chatted اونا با هم دیگه صحبت میکردن after having dinner together. میگه بعد اینکه شام خوردن داشتن خلاصه با هم دیگه این 4 تا برادر که همراه یه خواهر نبود یعنی 4 تا بودن داشتن با هم دیگه گپ میزدن. they discussed the gifts. اونا داشتن در مورد چی با هم صحبت میکردن؟ they discussed اونا با هم دیگه صحبت کردن در مورد هدایایی that they were able to give to their elderly mother. اونا در مورد هدایایی که به مادر پیرشون فرستاده بودن داشتن با هم صحبت میکردن. دوستان عزیزم کلمه elder میشه حالا کسی که سنش بالاست پیره بهش میگیم elder. elderly mother یعنی مادری که پیر شده. خب حالا این مادر پیر چه ویژگی داره؟ این ویژگیش اینه who lived far away in another city. داره میگه که این مادر پیرشون توی شهر خیلی دور و خیلی دور از اینا زندگی میکرد. دوباره توجه داشته باشید عزیزانم کلمه live here اینجا یه دی گرفته آخرش، discussed یه ایدی گرفته آخرش. تفاوت اینا چجور هست باید برید اونجا تو گذشته ساده به صورت کامل ببینید. خب the first said اولین داشته چی گفت؟ یا اولیشون گفت I had a big house built for mama. میگه که من یه خونه خیلی بزرگ برای مادر ساختم. the second said I had $100,000 theater built in the house. داره میگه دومی گفتش که من تو اون خونه که داداشم ساخته بود اومدم یک سینمای خانگی یک سینمای خانگی $100,000 برای مادر درست کردم. 100,000 بچه ها میشه $100,000. 100,000 تئاتر هم که میشه سینمای خانگی حالا یا یه تئاترگونه تماشاخونه حالا هر چی میخواد اسمشو بذارید. build هم که گذاشته build به معنی ساختن هست. بعد چی شد؟ the third said سومیشون گفتش که I had sent an expensive car. میگه من یه ماشین خیلی گرون فرستادم و and hired a driver و یک راننده استخدام کردم. ببین رفقا دوباره من میخوام این نکته اینجا بهش توجه شما رو بهش جلب کنم. sent
گذشته sent هست. hire وقتی می‌خواسته گذشته کنه شده hired. اینو گذشته. خب چرا این اتفاق میفته؟ توضیح کوتاه بدم. برای اینکه بعضی افعالی که ما داریم افعال با قاعده است، بعضی افعالی که ما داریم افعال بی قاعده است. یه خبر خیلی جذاب بهتون بدم. ما یه پلیلیست جدید شروع کردیم به اسم ارزم به حضور شما آموزش زبان انگلیسی در 21 روز و تو یکی از این قسمت‌ها که به زودی براتون منتشر میشه من میخوام تمام افعال با بی قاعده رو اونجا براتون لیست کنم، هر سه فرمشو بیارم، معنیشو بیارم و البته مثالم بزنم. بنابراین اگر هنوز سابسکرایب نکردید این یه دلیل خیلی جذاب که در واقع شما سابسکرایب کنید. اگه لایک نکردید لایک کن، افتخار خودت که حداقل داری برای یادگیری وقت میذاری. خب داره میگه and hired a driver to take her anywhere. حالا اینجا البته he نباید می بود، she wished. کلمه she در واقع چون داره راجع به مادرشون صحبت میکنه دیگه هان و داره میگه که یه ارزان به حضور شما چیکار کردم، یه راننده استخدام کردم to take her anywhere که اون رو هر جایی که میخواد ببره. دوستان عزیزم جایی کسی رو بردن، از یه جایی به جای دیگه کسی رو بردن از عبارت take someone somewhere else میتونید در واقع بیاد استفاده کنید. The fourth said listen to this. دیگه میگه چهارشون گفت اینو گوش کنید. یعنی انگار مثلا بچه این listen to this یه حالت اینجوری داره که یعنی اینا که چیزی نیست، حالا اینی که من میگم رو داشته باش، ببین من چه کار کردم. یعنی میخواد بگه اون کاری که شما کردید هیچ، حالا این کاری که من کردم رو ببین. You know how mama loved reading the Bible. میدونید که چقدر مامان خوندن کتاب مقدس رو بهش علاقه داره. And you know و شما هم میدونید she can't read it anymore و شما میدونید که دیگه نمیتونست کتاب مقدس رو بخونه. چرا؟ Because she can't see very well. برای اینکه مادرش بیناییش مثل سابق و مثل گذشته نبوده، نمیتونست دیگه خوب ببینه. به نظرم خیلی داستان جذابیه. بریم جلو ببینیم چی میشه. I met this monk. met گذشته meet هست. من یک راهبی رو خلاصه باش ملاقات کردم. Who told me که به من گفت about در مورد چی؟ about a parrot. خیلی جذاب. خب that can recite the entire Bible. خیلی خب بچه خیلی جذاب شد. داره میگه که من یه راهبی رو ملاقات کردم که در مورد told me و من گفت در موردش a parrot یه توتی that can که میتونه recite the entire Bible که میتونه تمام کتاب مقدس رو از حفظ بخونه. رفقای عزیزم یه کلمه خیلی جالب داریم اینجا recite. ببینید وقتی که به حالا به کتب مقدس میرسیم مثل انجیل، قرآن، تورات، خب به این متنای مقدس وقتی میخوایم میگیم یه نفر میخونه کلمه read رو استفاده نمیکنیم. مخصوصا یه نفر که مثلا اینا رو با صوت میاد میخونه. ما از کلمه recite استفاده میکنیم. recite the Quran, recite the Bible, recite the Torah. توجه کردین از کلمه recite استفاده میشه. خب به نظرم خیلی جذابه. It took 20 months 12 years to teach him. داره میگه که it took 20 months یعنی 20 راهب در طول 12 سال در واقع طول کشیده تا این کتاب مقدس رو به این توتیه یاد بدن. خب I had to pledge اینم بازی از اون عبارتی pledge them $100,000 a year for 20 years to the church. I had to pledge. بچه ها pledge یه جور تعهد، یه جور قسم خوردنه. توجه میکنین که مثلا وقتی یه نفر که دستشو مثلا روی کتاب مقدسی میذاره مثل قرآن یا انجیل بهش میگن چی؟ میگن به این فرآیند میگن pledge، قسم خوردن، تعهد کردن. خب میگه من تعهد کردم که سالی $100,000 به اونا به مدت 20 سال بدم. But it was worth it. اما ارزشش رو داشت. حالا اینم خیلی جذابه که چرا اصلا به این توتیه دادن که این کارو بکنه. حالا بگی هر روزی که این راهبا میومد. خب Mama just has to name the chapter and verse. خب بازم اینجا یه بخش خیلی جذاب‌تر بهتون میگم. بچه‌ها ما حالا حداقل توی قرآن چیزی که داریم چی داریم؟ ما میگیم سوره داریم و آیه. درسته؟ سوره ترجمهش به انگلیسی میشه chapter، verse میشه چی؟ آیه، verse.
Mama has just to name the chapter and verse. مامان فقط باید اون حالا سوره و آیه‌ای که میخواست رو میگفت and the parrot will recite it. و اون توتیه اونو براش قرائت میکرد. عبارت read نمیشه، recite میشه قرائت کردن. The other brothers were impressed. بقیه حالا اون برادرها impressed بچه‌ها میشه تحت تاثیر قرار گرفتن، خیلی تحت تاثیر قرار گرفتن. After the holidays Mama sent out her thank you notes. بعد از ایام تعطیلات holidays بچه‌ها میشه ایام تعطیلات، مامانشون خلاصه یه thank you notes براشون فرستاد، یه نامه تشکر برای اونا فرستاد. She wrote Dear Milton عزیزم, the house you built is so huge. اون خونه‌ای که برای من ساختی خیلی بزرگه. رفقای عزیزم توجه داشته باشین، مخصوصا اونایی که تو امتحان PTE، IELTS یا امتحان TOEFL میخوان شرکت بکنن، ببین اینقدر از کلمه large یا big استفاده نکنید. این رفقای عزیز من وقتی میخوان جمله سازی کنن مثلا چی میگن؟ میگه this house is very big, this house is very large. ببین نگاه کن، big و large خیلی کلمات چیه؟ ابتدایی. به جاش چی میتونی بگید؟ میتونی بگید this house is so huge. ببین اینجا اینجوری در واقع ساختار سازی رو شما با جمله یاد میگیرید. خیلی بزرگ، huge بچه میشه خیلی بزرگ، خیلی عظیم و جثه. I live in only one room but I have to clean the whole house. خب حالا داره میگه که مامانش داره میگه که من فقط یه اتاق زندگی میکنم اما مجبورم تمام خونه رو تمیز کنم. Thanks anyway. ولی به هر حال از تو تشکر میکنم. داستانش به نظرم خیلی جذابه و البته به نظرم یه پیامی هم برامو داره. Dear Mike عزیزم, you gave me an expensive theater with Dolby sound. تو به من یه سینمای خانگی یه خیلی گرون با صدای حالا خیلی خاص با صدای دالبی و اینا به من هدیه دادی. It could hold 50 people. ببینید رفقا وقتی میخوایم بگیم ظرفیت یه جا از چه عبارتی استفاده میکنیم؟ از کلمه hold. It can hold 50 people. It can hold 100 people. میخوام بگیم ظرفیت یه سالونی چقدره، از عبارت hold how many people استفاده میکنید. داره میگه این 50 نفر رو خودش میتونه جا بده. But all my friends are dead. اما همه دوستان من فوت کردن. I've lost my hearing and I'm nearly blind. داره میگه که من حس شنوایی خودم رو از دست دادم و من تقریبا نابینا هستم. I'll never use it. من هرگز ازش استفاده نخواهم کرد. But thank you. اما از تو هم تشکر میکنم. من به نظرم داستانش خیلی جذابه. بریم جلوتر ببینیم چی میشه. Dear Marvin, I'm too old to travel. ماروین عزیزم من خیلی برای حالا مسافرت کردن پیر هستم. I stay home. من تو خونه میمونم. I have my groceries delivered. من grocery بچه ها میشه خریدهایی که معمولا از مثلا سوپرمارکت ها میکنید، خریدهایی که معمولا از میوه فروشی ها میکنید، اینا رو اصطلاحاً بهش میگن grocery. توجه کردید؟ groceries در واقع میشه همون خریدای روزمره. دارم میگه خریدای روزمره ما همه رو برام در خونه میارن تحویل میدن. So I never use the car. برای همین من هرگز ماشین استفاده نمی کنم. The driver you hired is a big jerk. ببینید بچه ها jerk به آدمایی که خیلی حالا چی میگن کار ناجور که یعنی کار احمقانه انجام میدن یا یه شخصیت خیلی چیپی دارن میگن jerk. هان میگه راننده‌ای هم که اجیر کرده بودی یا استخدام کرده بودی خیلی آدم واقعا احمق واقعی بود. But the thought was good. اما داره میگه اما فکرت خوب بود. But the thought فکرت ایدت خوب بود. Thanks. از شما متشکرم. Dearest Melvin, پسر عزیزترینم. ببین نکن اونا قبلا دیر بود و اینا، این دیگه بردش تو آخرین درجهش. داره میگه عزیزترین پسرم، یعنی پسر مورد علاقه ملوین. You were the only son to have the good sense to give me a little thought to your gift. داره میگه you were the only son. میگه تو تنها پسری بودی. To have the good sense که
ایده خوبی داشتی، منطق خوبی داشتی. بچه سنس میشه منطق، ایده، فکر. که ایده خوبی داشتی. to give که بدی. a little thought to your gift که یک هدیه‌ای که لحاظ منطقی و فکری کاری چیزی پشتش بود در واقع بیای انجام بدی. حالا اینم بریم جلوتر ببینیم این ملوینو بالاخره ضایع میکنه یا نه. The chicken was delicious. دیگه جوجه که آورده بودی خیلی خوشمزه بود، ازت متشکرم. ببخشید، حالا به نظر شما ممکنه که این داستان خیلی جذاب نباشه، اما بنده خدا توتیه رو برداشته بود کباب کرده خورده خانومه. فکر کن مثلا 20 راهب در طول 12 سال اومدن اینو بهش آموزش دادن و طرف اینو گرفته سرخ کرده. به هر حال ببخشید اگه این جوکر نظر شما خیلی خنده دار نبود، ولی برای من جذاب بود. بریم داستان بعد ببینیم. Two soldiers، دو تا سرباز. Two soldiers were in the camp. دو تا سرباز توی پادگان بودن. کمپ بچه ها اینجا معناش میشه پادگان وقتی راجع به سرباز استفاده میشه، اما وقتی شما مثلا میری توی یه جنگلی، یه جایی که مثلا وسط حالا چه میدونم کوهی جایی میری یه اتراقی میکنی، به این کارم میگن کمپ رفتن، کمپینگ. The first one's name was George and the second one's name was Bill. اسم اولی جورج بود، اسم دومی بیل بود. جورج بهش گفت Have you got a piece of paper and an envelope, Bill? جورج به بیل گفتش که یه تیکه کاغذ، یه پاکت نامه داری. Have you got a piece of paper؟ یه تیکه کاغذ and an envelope و یک پاکت نامه داری. Bill said yes, I have. بله من دارم. And he gave them to him. بله و اونا رو به اون خلاص جورج داد. دوستان عزیزم یه نکته خیلی مهم میخوام اینجا بهتون بگم. توی قسمت اول آموزش مکالمه زبان انگلیسی در 21 روز من بیش از 200 کاربرد از کلمه گات رو در واقع حالا آماده کردم که به زودی بر شما دوستان عزیز منتشر خواهم کرد. ضمناً تو اون قسمت اولش که منتشر شده که حالا انتهای این ویدیو میتونید ببینید، من اونجا در مورد درخواست کردن، چجوری یه چیزی رو درخواست بکنیم از یک کسی به زبان انگلیسی صحبت کردم. یکی از عباراتایی که اونجا آورده بودم همین بود. Have you got؟ Have you got something؟ حالا هر چیزی. مثلا have you got a piece of paper؟ Have you got an extra mouse؟ یه موس اضافه داری به من بدی. Have you got an extra keyboard؟ یه کیبورد اضافه به من داری بدی. درخواست کردن از این نفر و بعد اینجا شما میبینید پاسخ درخواست ده Yes I have یا چی میگیم No I haven't، نه ندارم. یک کدوم این دوتا رو اینجوری باید جواب بدیم. بریم بعدی. Then George said No I haven't got a pen. و بعد جورج بهش گفت خب الان من خودکار ندارم، یعنی اون دوتا رو گرفت ازش گفت حالا خودکارم ندارم. Bill gave him his. بیل خودکار خودش بهش داد and George wrote his letter. و جورج اون نامه خودش رو که میخواست بنویسه نوشت. Then he put it in the envelope and said. بعد اون نامه رو داخل پاکت نامه گذاشت و گفت ببینید بچه دوباره ساختار رو دقت کنید. Have you got a stamp, Bill؟ بعد بیل بهش گفتش، یعنی جورج به این بیل گفتش که have you got. ببین نکن رفقای عزیزم، همین اینجا رو داشتم توضیح میدم. Have you got a piece of paper؟ خب بعد میتونست اینجا دوباره بگی Have you got a pen؟ Have you got a stamp؟ یه تمبر دادی یا نه؟ بیل بعد بیل gave him one. بعد بیل یه دونه تمبر بهش داد. Then Bill got up and went to the door. بعد بیل بلند شد و به سمت در رفت. So George said to him Are you going out؟ جورج بهش گفتش که داری میری بیرون. فکر کنم جورج یه خورده اگه اجازه بدی میگم شیرازی بوده. با عرض سلام و درود به همه دوستا و رفقای شیرازی گلم. شوخی بود دیگه واقعا، یعنی شیرازی اون درجه یک همشون. خلاص به جورج گفت داری میری بیرون. بیل said yes I am and he opened the door. بعد بیل بهش گفت آره دارم میرم. در رو باز کرد. جورج بهش گفت please put my letter in the box in the office. He stopped. جورج بهش گفتش که لطفاً
نامه منو بنداز تو صندوق پست و بعد یه مکسی کرد. What do you want now? بیل بهش گفتش که دیگه چی میخوای؟ بیل said to him، یعنی خسته شده بود دیگه از این درخواستای به قول معروف ریز. George looked at the envelope of his letter and answered, What's your girlfriend's address? جورج به پاکت نامش نگاه کرد و گفت آدرس دوست دختره چیه؟ خلاصه این از این داستان است دیگه. جورج با اون وظایفی که خود بیل بهش داده واسه دوست دختر بیل میخواسته خلاصه نامه بنویسه و بهش ابراز محبت کنه. اینم از اون داستانا بود. خلاص امیدوارم لذت برده باشید. Last second، آخرین ثانیه، آخرین لحظه. A 45-year-old woman had a heart attack. یه خانوم، حالا اینجا نوشته ببین نگاه کن، نوشته خانوم 45 ساله، حالا had a heart attack، یه حمله قلبی داشت. And was taken to the hospital، و بردنش خلاصه بیمارستان، اونجا بستریش کردن. While on the operating table، وقتی که در اتاق جراحی بود، she had a near-death experience. Seeing God, she asked, Is my time up? یک تجربه نزدیک به مرگ داشت. حالا این رفقای عزیزم که تو ایران این برنامه زندگی پس از زندگی رو نگاه کرده باشن راجع به همین صحبت میکنه دیگه دوستان. NDE رو حتی اگه شما تو یوتیوب هم سرچ کنید همینا رو برای شما میاره بالا. near death experience اصطلاحاً بهش میگن، تجربه نزدیک به مرگ. بعد در همون حالی که seeing God، خدا رو دید، ازش سوال کرد Is my time up؟ وقت من تموم شده؟ God said، خدا بهش گفتش که No, you have another 43 years 2 months and 8 days to live. بعد خدا بهش گفتش که نه، تو 43 سال و 2 ماه و 8 روز دیگه عمر میکنی. Upon recovery، بعد که به هوش اومد یا مرخص شد، the woman decided to stay in hospital and have a facelift. بعد از اینکه liposuction، breast implant and tummy tuck. خب ببینید بچه اینجا چند تا اصطلاح خیلی خیلی جذاب داریم. بعدی که عمل یعنی خانم از این حالتش اومد بیرون و ریکاور شد و فلان این حرفا، the woman decided، خانم تصمیم گرفت که چیکار کنه، to stay in the hospital، که تو بیمارستان بمونه. بعد چیکار کنه؟ a facelift، یعنی پوست صورتش رو بکشه. liposuction، چربیاشو تخلیه کنه. breast implant، عمل جراحی سینه انجام بده، حالا این سینه‌های مصنوعی اینا بذاره. and tummy tuck، تامی بچه‌ها به این ناحیه شکم اصطلاحاً میگن تامی. خب و شکمش اینا رو خلاصه چیکار کنه؟ جمع جور کنه. she even had someone come in، اون حتی یه کسی رو استخدام کرد که بیاد and change her hair color and brighten her teeth. خلاصه میخواست خودش رو، فهمیده بود 43 سال خلاصه اینا عمر داره، اینا میخواست خودش رو جوون کنه. یکی رو آورده بود که چیکار کنه؟ change her hair color، رنگ موهاش رو عوض کنه. and brighten her teeth، و دندوناش هم سفید کنه. since she had so much more time to live، برای اینکه اون یه عالم زمان برای زندگی داشت. she figured she might as well make the most of it. she figured، اون تصمیم گرفت she might as well make the most of it، که بیشترین استفاده رو از این موقعیت زندگیش ببره. after her last operation she was released from the hospital، بعد از آخرین عملش اون از بیمارستان مرخص شد. عبارت مرخص شدن از بیمارستان بچه‌ها، مرخص شدن از جایی چیه؟ release from somewhere، release from hospital، release from duty، release from هر جایی که شما ازش مرخص میشید. خلاصه ببینیم این خانم چی شد بالاخره. while crossing the street، اون وقتی داشت از خیابون عبور میکرد، on her way home، تو مسیر خونه وقتی داشت از خیابون عبور میکرد، she was killed by an ambulance. این خلاصه با یه آمبولانس زد و کشتش. arriving in front of the God، همین که داشت خلاصه با خدا روبرو میشد، she demanded، اون سوال کرد، پرسید I thought you said I had another 43 years. میگه که من فکر کردم شما گفتی که من 43 سال دیگه وقت دارم. Why didn't you pull me out from the path I was the ambulance؟ میگه why didn't you pull me؟ چرا منو
از from out of the path of the ambulance. من از مسیر آمبولانس کنار نکشیدی. God replied. خدا به جواب داد. I didn't recognize you. من شما رو تشخیص ندادم. این افغازه از اون جوکای تقریبا یخ بود که من از شدت یخی آدم بهش خندش میگیره. امیدوارم شما هم لذت برده باشید. ولی چند تا اصطلاح خیلی جذاب داشت. این که باگی ما یکی نشناختمت همین میشه. I didn't recognize you. من نشناختمت. شما رو تشخیص ندادم. خب بریم بچه‌ها داستان بعدی رو با هم دیگه ببینیم. امیدوارم که خسته نشده باشید. من که خودم خیلی لذت میبرم از اینکه این داستان رو میخونم با شما. امیدوارم شما هم لذت ببرید. اگه واقعا تا این دقیقه 25 اومدی احتمالاً جزء کسایی هست که واقعا برای یادگیری انگلیسی خیلی جدی هستی و من به تبریک میگم. و اگه احتمال خیلی زیادم لایک رو زدی تا اینجا، ولی اگه هنوز نزدی به افتخار خودت لایک کن دیگه ویدیو رو. American officer، افسر آمریکایی. General Pershing was a famous American officer. داره میگه این جنرال پرشینگ یه جنرال آمریکایی معروف بود. He was in the American army. اون تو ارتش آمریکا بود. And fought in Europe in the First World War. و در اروپا در جنگ جهانی اول جنگیده بود. بعدش چی شد؟ After he died، بعد اینکه مرد، some people in his hometown wanted to remember him. بعد اینکه حالا مرد، بعضی از مردم تو اون حالا زادگاهش، هوم تاون بچه‌ها، اون حالا جایی که به دنیا اومده بود، می‌خواستن که خلاصه یادشو گرامی بدارن. So they put up a big statue of him on a horse. بعد به خاطر همین، برای اینکه این کارو بکنن، اومدن یه مجسمه خیلی بزرگی از اونو روی یه اسب خلاصه قرار دادن. There was a school near the statue. یه مدرسه‌ای نزدیک اون مجسمه بود. And some of the boys passed it every day on their way to school. داره میگه بعضی از پسرها هر روز در مسیر رسیدن به مدرسه از کنار این عبور میکردن. passed it یعنی ازش عبور میکردن. every day هر روز on their way to school تو مسیر مدرسه. and again on their way home و بعد در مسیر برگشت به خونش. after a few months some of them began to say. بعد از چند ماه بعضی از اونا شروع به گفتن کردن. good morning Pershing. صبح بخیر Pershing. whenever past the statue. اونا هر موقع که از کنار این مجسمه عبور میکردن بهش صبح بخیر میگفتن. whenever they passed the statue. and soon all the boys at the school were doing this. و بعد از یه مدتی همه بچه‌هایی که تو مدرسه بودن شروع کردن خلاص این کار رو انجام دادن. one Saturday one of the smallest of these boys میگه خلاصه یه روز شنبه یکی از کوچکترین این پسرها was walking to the shops with his mother when he passed the statue. یه روزی که از این پسرها یکی از کوچکترینشون با مامانش داشت میرفت فروشگاه که از کنار این مجسمه عبور کرد. حالا اینم جذاب ببینیم چی شد آخرش. He said good morning Pershing. بعد اون طبق حالا اون عادت همیشگی داشت گفت صبح بخیر Pershing. But then he stopped and said to his mother. اما اون وایساد و به مامانش گفت I like Pershing very much. من پرشینگ رو خیلی دوست دارم. But who's that funny man on his back. اما اون مرد خنده داری که پشتش سواره کیه؟ اینم از اون داستان بود. هر اینکه ملت فکر میکردن که اصل کار این اسب است. اسم این اسب پرشینگه. کل قضیه کلا رفت و هوا. واقعا یعنی حال میکنید با این داستان ها یا نه؟ A blonde and a lawyer. یعنی blonde بچه به خانمی که حالا موش طلایی باشه میگن blonde. lawyer هم میشه وکیل. A blonde and a lawyer sit next to each other on a plane. داره میگه یه خانم بلوند و یه وکیل در کنار هم دیگه تو هواپیما نشسته بودن. The lawyer asked her to play a game. وکیل پیشنهاد داشت که بیا با هم دیگه بازی کنیم. If he asked her a question that she didn't know the answer to, she would have to pay him $5.
داره میگه که if he ask her a question، اگر اون وکیله از اون خانم بلونده یه سوالی کرد that she didn't know the answer to، که اون خانم جوابشو نمیدونست، she would have to pay him $5. اون باید به اون خانم باید به این آقای وکیل $5 بده. And every time the blonde asked the lawyer a question that he didn't know the answer to, the lawyer had to pay the blonde $50. اینم خیلی جذابه. داره میگه به هر دفعه که اون خانم بلوند سوالی رو از اون وکیل میکرد و از اون وکیل جوابش رو نمیدونست، وکیل باید بهش $50 میداد. یعنی ببین اگه بلوند نمیدونست جوابش رو $5 باید میداد، وکیل اگه نمیدونست $50. ببینیم داستانش چی بوده. So the lawyer asked the blonde his first question. اون وکیله از اون خانم اولین سوالش رو پرسید. What is the distance between the earth and the nearest star؟ اون بلوند ازش ازش سوال کرد، وکیل سوال کرد که فاصله بین زمین و نزدیکترین ستاره چقدره. Without a word, the blonde pays the lawyer $5. اون خانم بلوند بدون اینکه کلمه‌ای بگه $5 به اون وکیل پول داد. یعنی انگار جوابشو نمیدونست دیگه. The blonde then asked him. بعد اون خانم بلونده ازش سوال کرد What goes up a hill with 4 legs and down a hill with 3؟ بعد اون خانم بلونده از وکیل سوال کرد که اون چیه که با 4 تا پا از یه تپه میره بالا ولی اون موقع که میخواد بیاد پایین با 3 تا پا میاد پایین. The lawyer thinks about it but finally gives up. داره میگه که اون وکیله یه خورده بهش فکر کرد but finally gives up. Give up بچه این تسلیم شدن. Gives up تسلیم شد and pays the blonde $50 و بعد به اون خانمه $50 رو پرداخت کرد. خلاصه ببینیم چی میشه حالا. بعد این داستانش هم به همین شکل در واقع تموم شد دیگه. یعنی اومده یه سوالی کرده که از این جوابی نداشته که بتونیم $50 خلاصه بگیره، چون نوبتی بوده این بازی که کردم و بعد هم خلاصه فکر کنم بازی تموم شد دیگه. ببخشید خیلی داستانش شاید خنده دار نبود، خیلی نکته چیزی هم نداشت، فقط قرار بود که زبان انگلیسی یاد بده. بریم بعدی. Looking for address، دنبال آدرس گشتن. Jack worked in an office in a small town. Jack توی شهر کوچیک توی اداره کار میکرد. One day his boss said to him, Jack, I want you to go to Manchester. یه روز رئیسش بهش گفت Jack, I want you، من میخوام که تو به منچستر بری، to an office there، به یه حالا اداره‌ای که اونجاست بری، to see Mr. Brown. Here's the address. خلاصه رئیس جک بهش گفتش من میخوام تو بری توی اداره‌ای تو منچستر و آقای براون اونجا ببینی، اینم آدرسشه. ببینیم بنده خدا جک چی کار کرده. Jack went to Manchester by train. جک رفت به منچستر به وسیله ترن. خب رفقای عزیزم ساختار رو لطفاً دقت کنید. وقتی میخوایم راجع به این بگیم که یه نفر با ترین یه جایی رفته، از حرف اضافه by استفاده میکنیم. by train. He left the station and thought the office isn't far from the station. I'll find it easily. داره میگه که جک با قطار رفت اینجا. He left the station، اون از ایستگاه خارج شد and thought، و با خودش گفت، فکر کرد the office، اداره isn't far from the station، اداره خیلی از این ایستگاه نباید خیلی دور باشه. I'll find it easily، به راحتی میتونم پیداش کنم. But after an hour he was still looking for it. اما بعد 1 ساعت هنوز دنبالش میگشت. So بنابراین he stopped and asked an old lady. بنابراین اون بالاخره ایستاد و از یه خانم پیر در مورد آدرس سوال کرد. She said، اون خانم بهش گفت go straight، مستقیم برو، along this street، در ادامه این خیابون، turn to the left at the end، در انتهای خیابون بپیچ به چپ، and it's the second building on the right، و اون اداره دومین ساختمون سمت راست. Jack went and found it. جک رفت و اون ساختمون رو پیدا کرد. رفقای عزیزم لطفاً به آدرس دادن اینجا دقت کنید. go straight، مستقیم برو، along this street،
در ادامه این خیابون رو تا ته برو. میخوام بگم این خیابون رو ته برو، این میشه دیگه go straight like this straight. این خیابون رو تا ته برو. اینجوری. خب ببینیم چی شد. A few days later he went to the same city. چند روز بعد دوباره برگشت به همون شهر منچستر. But again he did not find the office. اما اون دوباره خلاص آفیس نمیتونست پیدا کنه. So he asked someone the way. بنابراین اون از یه نفر دوباره آدرس پرسید. It was the same old lady. این دوباره همون خانم پیره بود. She was very surprised and said. اون خیلی خلاص سورپرایز شد و ازش سوال کرد که Are you still looking for the place؟ آیا هنوز دنبال اون آدرس میگردی؟ خلاصه اینم عرضم به حضورتون که فکر کنم این داستان همون خانم پیره بود. بعد خب اینم که داستان چیز بود که با هم دیگه داشتیمش. Boy and Niles ببخشید. There once was a little boy who had a bad temper. There once داره میگه زمانی was a little boy یه پسر کوچولی بود who had a bad temper که رفتار بدی داشت. His father gave him a bag of nails. پدرش یک کیسه پر از میخ بهش داد and told him that every time he lost his temper هر بار که یه رفتار بدی انجام دادی خب بچه من فکر کنم تو این عبارت ما یه اشتباه تایپی داریم. boy and nails بچه ها میشه میخ میشه. He must hammer a nail into the back of the fence. داره به بابای بهش فکر کنم این داستانش همتون شنیدید فکر کنم و داستان به نظر من خیلی جذابی هم هست تو زندگی روزمره‌مون امروز هم خیلی به دردی میخوره. بابای یه پکی میخ بهش داد و بهش گفتش که هر دفعه یه رفتار بدی شما انجام میدی بایستی که he must hammer a nail بعد یه میخ به پشت این دیوار بکوبه. The first day the boy had driven 37 nails into the fence. روز اول پسر 37 میخ به دیوار زد. Over the next few weeks در طول چند هفته بعد as he learned to control his anger همینطور که اون یاد گرفت که چطور خشم خودش رو کنترل کنه the number of nails hammered daily gradually dwindled down. داره میگه تعداد میخایی که میزد به مرور کاهش پیدا کرد در طول حالا هفته بعد. He discovered it was easier to hold his temper. اون کشف کرد فهمید که کنترل رفتار بدش to hold his temper اینکه خودشو بتونه حفظ کنه راحت تر هست than to drive those nails into the fence. اون متوجه شد که کنترل کردن خشمش از اینکه اون میخواد رو بتونه به اون دیوار رو بزنه راحت تره. Finally the day came when the boy didn't lose his temper at all. بالاخره روزی رسید که پسر اصلا عصبانی نشد. He told his father about it. اون به پدرش گفت. And the father suggested that the boy و اون پدر بهش پیشنهاد داد که الان now pull out one nail for each day that he was able to hold his temper. و اون بعد پدر بهش گفتش که حالا هر روز که عصبانی نشدی یه دونه از این میخا رو خلاصه از اون حالا فنس یا هر چی که بود بکش بیرون. The days passed and the boy was finally able to tell his father that all the nails were gone. بعد باباش داره بهش میگه day passed میگه روزها گذشت and the boy و اون پسر was finally able و اون پسر بالاخره تونست to tell his father که به پدرش بگه that all the nails were gone همه میخا بیرون کشیده شد. The father took his son by the hand. باباش دست پسرش گرفت and led him to the fence و بردش به سمت دیوار. He said بهش گفت You have done well my son. تو خیلی کار فوق‌العاده‌ای انجام دادی پسرم. But look at the holes in the fence. اما به سوراخ‌های دیوار نگاه کن. The fence will never be the same. اون دیوار هرگز مثل شکل قبل خودش نخواهد بود. When you say things in anger وقتی که با چیزی رو با عصبانیت تو میگی they leave a scar just like this one. بچه scar میشه زخم
داره میگه وقتی یه چیزی رو از رو عصبانیت میگی they leave a scar just like this، میگه یه زخمی رو واسه این باقی میذاره. you can put a knife in a man and draw it out. you can put a knife in a man، میتونی فردا یه مردی رو با چاقو بزنی، یه چاقو رو وارد بدنش کنی and draw it out و بعد درش بیاری. it won't matter how many times، این مهم نیست که تو چند بار you say I'm sorry، it won't matter، این مهم نیست. how many times won't بچه میشه will not. it won't matter، این مهم نیست. how many times you say I'm sorry، این مهم نیست که تو چند بار تو بگی که من متاسفم. the wound is still there. wound بچه ها میشه جراحت، اون زخم هنوز اونجا هست. a verbal wound یه زخم بیانی، یه رفتار بد is as bad as a physical one، به اندازه یک زخم و جراحت فیزیکی بده. و بچه من به نظرم این یه داستان جذابی که واقعا قصه امروز ما هستیم. ما خیلی راحت یه پستی رو میذاریم، بعضی وقتا یه کامنتی رو خیلی راحت رفقا مثلا زیر یه ویدیو مینویسن که یهو میبینی که احساسات بچهای تیم کلا صدای استرالیا رو جریحه دار میکنه. مثلا مینویسه آقا این چه ویدیویی اومدی تو درست کردی، اصلا به هیچ دردی نمیخوره، در حالی که نمیتونه ببینه که خیلی از همین ویدیوها اومدن استفاده کردن و سطح زبان انگلیسیشون رو پیشرفت دادن و توسعه دادن. بچه‌ها این معنیش نیست که برای ما کامنت نذارید ما رو نقد نکنید، نه، معنیش اینه که بعضی وقتا بین نقد و اینکه ما یه حرف زشتی زیر کامنت یه نفر بخوام بزنیم خیلی تفاوت زیادی وجود داره. خیلی خوب، بریم بچه‌ها داستان بعدی رو با هم دیگه ببینیم. امیدوارم که خسته نشده باشید و همچنان منو تو این داستان همراهی کنید. خب دوستان، این آخرین داستانی هستش که تو این ویدیو در خدمت شما دوستان عزیز هستم. homeless woman، خانم حالا بی سرپناه یا بی خانمان. I was walking down the street when I was accosted by a particularly dirty and shabby looking homeless woman. داره میگه در حال قدم زدن توی خیابون بودم که I was accosted، روبرو شدن بچه ها میشه I was accost، میشه روبرو شدن by a particularly که با یک خانم dirty and shabby looking homeless، که با یک خانم نسبتاً کثیف و کهنه پوش که شبیه looking homeless woman، که شبیه خانومای بی سرپرست بود یا بی خانه بود، مواجه شدم. که چی؟ who asked me، که از من سوال کرد، که از من خواست for a couple of dollars for dinner، که از من $2 برای تهیه نهار درخواست کرد. خلاصه داره میگه، داره از زبان گوینده حالا ببینیم داستان چی بوده. I took out my wallet، من کیف پولم رو در آوردم. got out $10 and asked، $10 در آوردم و پرسیدم if I give you this money، اگر من این پول رو به تو بدم will you buy wine with it instead of dinner، اگه من این پول رو بهت بدم تو میری حالا نهار میخری یا شام میخری یا مشروب در واقع میری باش میخری. یعنی انگار نگران از این بوده که این پولی که حالا داره بهش میده، انگار این حالا خانم ظاهرا الکلی بوده، معتاد به الکل بوده، میخواست بدونه که اگه من این $10 رو بهت بدم تو با شام میخری یا میری دوباره مشروبات الکلی میخری باش. No, I had to stop drinking years ago، نه من مجبور بودم که نوشیدن مشروبات الکلی رو چندین سال قبل ترک کنم. The homeless woman told me، اون زنبی خانمان به من گفت. Would you use it to go shopping instead of buying food؟ I asked، ازش پرسیدم که آیا از این پول برای خرید کردن استفاده میکنی به جای اینکه غذا بری باش بخری؟ No, I don't waste time shopping، the homeless woman said. بعد اون خانم بی خانم گفت نه من وقتمو با خرید تلف نمی کنم. I need to spend all my time trying to stay alive، من تمام وقتم رو صرف این میکنم که چجوری خلاصه زنده بمونم. stay میشه زنده، stay alive میشه زنده ماندن، spend میشه گذروندن، waste بچه ها میشه تلف کردن. Will you spend this on a beauty salon instead of food؟ I asked. بعد میگه دوباره ازش سوال کردم، خلاصه یه پولی میخواسته بده داشته رو چی میگن زجرکشش میگرده. Will you spend this money on a beauty salon؟ میگه میخوای این پولو میری توی سالن زیبایی صرفش میکنی به جای اینکه غذا بخری. بعد میگه اون خانومه به من جواب داد که are you nuts؟ تو دیوونه ای؟
I haven't had my hair done in 20 years. میگه من 20 ساله که دست به موهام نزدم. بچه nuts در واقع یه معنای دیوانه، خیلی ارزم به حضور شما خلی مثلا یه همچین چیزی معنا میده. بعد well I said، من گفتم خیلی خوب، I'm not going to give you the money، من این پول رو بهت نمیدم. Instead، به جاش I'm going to take you out for dinner with my husband and me tonight. من این پول رو بهت نمیدم، در عوض من تو رو در واقع برای صرف شام من میخوام ببرم بیرون که با من و همسرم، با شوهرم در واقع بیایی با هم دیگه شام بخوریم. The homeless woman was shocked. اون زن بی خانمان خیلی شوکه شده بود. Won't your husband be furious with you for doing that? Won't your husband be furious؟ میگه همسرت furious یعنی ناراحت نمیشه، غیرتی نمیشه، متعصب نمیشه که بخوای تو این کار انجام بدی. I know I'm dirty and I probably smell pretty disgusting. I know I'm dirty. داره میگه میدونم که من خیلی کثیفم. I probably smell pretty disgusting و احتمالا بوی خیلی منزجر کننده و بدی هم میدم. I said that's okay. من بهش گفتم که این کاملا اوکیه. It's important for him to see what a woman looks like after she has given up shopping, her appointments and wine. گفتش که میخوام به شوهرم نشون بدم که یه زن چه اتفاقی براش میفته وقتی که دیگه نه خرید کنه، نه موهاش شونه کنه و نه دیگه مشروبات الکلی بخوره. خلاصه یعنی میگفتش که ظاهرا خانم همش این کار رو انجام میده و شوهرش از این موضوع ناراحت بوده. واسه بهش بگی نگاه کن اگه نذاری من برم خرید و نذاری موامه خرج خودم کنم و چه میدونم مشروبات الکلی استفاده کنم، این میشه آخر من. و اینم در واقع آخر این داستانی بود که امروز خدمت شما دوستان عزیز بودیم. امیدوارم که شنیدنش لذت برده باشین. شما عزیزان تو ویدیو بعد میبینمتون. موفق باشید.